سلام به همگی دوستان، به کانال ما خوش اومدین. همراهمون باشین تا کنار هم دیگه مرغ شکمپر رو درست کنیم. بریم که داشته باشیم. خب برای مرغ شکمپر من چند ساعت این مرغ رو با نمک و فلفل سیاه و آب لیمو مرینت کردم، ماساژ دادم. حالا توی این مرحله میخوام برای زیر پوست مرغ یه مرینت رو آماده کنیم که یه مقدار بوی بد مرغ رو بگیره و طعم بهتری به گوشتمون بده. پیاز رو از قبل من خرد کردم. ابتدا پیاز رو اضافه میکنم. ترکیب کاملا سلیقه‌ایه ولی خب این امتحان شده است و واقعا جواب خودش رو پس داده. فلفل دلمه‌ای هست که اضافه میکنیم به پیاز خرد شده. میتونید فلفل دلمه‌ای هم خرد کنیم، من با میکسر میکس کردم. جعفری خرد شده هست و سیر رنده شده. تمام این مواد رو کامل با هم میکس می‌کنیم. و در پایان هم یه مقدار کره بهش اضافه می‌کنیم. قسمتی از کره رو من نگه می‌دارم که بتونیم برای رومال مرغ ازش استفاده کنیم. پوست رو کامل باز می‌کنیم و مواد رو به این شکل زیر پوست فشار میدیم. مرحله بعد زعفران غلیظ رو به این شکل میمالیم روی پوست مرغ. اجازه بدیم 4-5 ساعت مرغ کامل استراحت کنه. ما میریم برمیگردیم تا مواد داخلی شکم مرغ رو با هم دیگه آماده کنیم. بریم سراغ مواد میانی مرغ. ترکیباتش کاملا متفاوت و سلیقه‌ایه. اون چیزی که من استفاده میکنم این هستش که یه مقدار برنج رو از قبل نیمپز میکنم و با زعفران غلیظ مخلوط میکنم و زرشک، جعفری خرد شده، زرشک هم کاملا سلیقه‌ایه، کشمش، گردوی خرد شده. گردو رو اگه دوست داشته باشین میتونین میکس کنین، اگه هم دوست نداشته باشین که میتونین خوردش کنین. من اینطوری بیشتر ترجیح میدم. و در پایینم چند دونم آلو بهش اضافه میکنیم. مواد رو با هم ترکیب میکنیم. و در پایان روبنا رو اضافه میکنیم. روبنا رو اگر دوست داشته باشین طعم ترش داشته باشه میتونید از روبنا ترش استفاده کنین و یا از روبنا شیرین یا ملس. من از روبنا شیرین استفاده کردم. پایان هم یه مقدار خلال بادام بهش اضافه کنیم. الان ترکیبمون کاملا آماده است. میریم ادامه کار. خب بریم ادامه کار. مرغمون چند ساعت استراحت کرده. حالا میریم که مواد میانی رو قرار بدیم. سعی کنیم کامل فشار بدیم که بتونیم مواد بیشتری قرار بدیم. بریم مرحله بعد. الان دیگه کامل باید
این قسمت رو با نخ و سوزن بدوزیم که موادمون بیرون نباشن. خب بریم برای مرحله پایانی. نخ و سوزن رو آماده کردم. چند ساعت مرغمون استراحت کرده. الان باید بذاریمش توی ظرف مناسب که روی فر قرار بدیم. من این ظرف رو آماده کردم، یه مقدار سبزیجات گذاشتم ته این ظرف. هم یه مقدار آب میذاریم که رطوبت مرغ تامین بشه. خب حالا مرغ رو برمیداریم و داخل ظرفمون قرار میدیم. بول هم استفاده میکنیم، میذاریم روی ظرفمون. 2 ساعت میذاریم حرف 130 درجه بمونه. این هم از نتیجه کارمون. مرغ شکمپر جای همگی دوستان خالی. بریم که با هم دیگه کاتش کنیم ببینیم که چه کار کردیم. یه تیکه از نخش هم در بیاریم. وای وای